شوک بزرگ، تغییر عجیب لیلا عطادی همه را میخکوب کرد. چرا او ناگهان تصمیم گرفت مثل مردها شود؟ باورتون نمیشه. تصویری که از لیلا عطادی منتشر شده همه را شوکه کرده. موهای تراشیده، استایل متفاوت و جمله‌ای معنادار که سوالات زیادی را در ذهن کاربران ایجاد کرده. آیا او برای نقشی جدید آماده می شود یا این تغییر پیام عمیق‌تری دارد؟ اما ماجرا فقط به اینجا ختم نمی شود. لیلا عطادی همیشه شخصیتی بحث برانگیز بوده. از دستمزد نجومیش در سینما گرفته تا حواشی پرسر و صدای زندگی شخصیش. حالا کاربران میپرسند که چرا این بازیگر محبوب ناگهان تصمیم گرفته چنین تغییری کند. قبل از اینکه ویدیو رو ادامه بدیم همین حالا تو کامنت ها نظرتون رو برامون بنویسید. به نظرتون این تغییر فقط یک استایل جدیده یا پشتش ماجرایی بزرگتر پنهانه؟ در این ویدیو نگاهی داریم به مسیر حرفه‌ای و زندگی شخصی لیلا عطادی، از نخستین تجربه بازیگریش در فیلم چشمان سیاه تا اوج شهرتش در تلویزیون و ماجراهای جنجالیش با رسانه‌ها و فضای مجازی. اما یکی از جنجالی ترین اتفاقات زندگی او ماجرای معروف دستمزد نجومیش بود. در سال 89 گزارشی منتشر شد که می گفت او برای 25 روز فیلمبرداری 75 میلیون تومان دستمزد گرفته. این خبر رسانه ها را منفجر کرد. اما لیلا عطادی واکنش نشان داد و گفت این فقط یک شایعه است. به نظرتون واقعا بازیگران چنین دستمزدهایی میگیرند یا اینها فقط شایعات رسانه‌ای هستند؟ توی کامنت ها حتما بهمون بگید. و اما شوک بزرگ، تصویری که امروز منتشر شده بحث‌های زیادی را به راه انداخته. لیلا عطادی در حالی که موهایش را کاملا تراشیده بود نوشت زن بودن یعنی جنگی بی پایان. این متن چه پیامی دارد؟ آیا او با این کار قصد داشته پیامی خاص به مخاطبانش بدهد یا این فقط یک تغییر ساده در ظاهرش است؟ نظرات در فضای مجازی داغ شده است. برخی معتقدند که او برای نقشی خاص در یک فیلم جدید این تغییر را انجام داده، اما بعضی دیگر میگویند این حرکت نوعی اعتراض اجتماعی است. حالا نوبت شماست. نظرتون رو همین الان تو کامنت ها بنویسید. فکر میکنید این تغییر چه معنایی داره؟ ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا جدیدترین ویدیوهای داغ رو از دست ندید.